قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فلیتوکل المؤمنون. بگو هرگز مصیبتی به ما نرسد جز آنچه الله برای ما مقرر کرده است. او مولای ماست و مؤمنان باید بر الله توکل کنند. قل لن یصیبنا الا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فلیتوکل المؤمنون. بگو هرگز مصیبتی به ما نرسد جز آنچه الله برای ما مقرر کرده است. او مولای ماست و مؤمنان باید بر الله توکل کنند.